انفجار در شهر طالقان. لحظات پیش انفجار در شهر طالقان مرکز ولایت تخار رخ داده است. منابع مردمی میگوید که این انفجار در نزدیکی ساختمان مقام ولایت تخار به وقوع پیوسته است. تاکنون جزئیات درباره نویات و تلفات برخواسته از این انفجار در دسترس نیست. مقام های امنیتی تخار تاکنون در این باره چیزی نگفته است. پیروزی افغانستان مقابل انگلستان مبارک بود. ببرهای آبی کرکت کشور در سوم دور پرهیجان خویش توانست تیم انگلستان را با تفاوت 69 نویش در جام جهانی شکست دهد. زلزله شدید صبح امروز بارادگر ولایت هرات را در غرب افغانستان تکان داد. منابع در شفاخانه هرات آمار قربانیان زلزله امروز را 2 کشته و نزدیک به 160 زخمی گفته است. این چندمین بار است که در 2 هفته اخیر است که زلزله هرات را میلرزاند. اگرچه هنوز آمار مشخص از قربانیان وجود ندارد، ولی جان باختگان تا حالا بیش از 2000 نفر گفته شده است. جلال نوری فرمانده افغان تبار اوکراینی که در دفاع از اوکراین به نیروهای روسیه می جنگد دیروز در حضور ده ها شهروند نظامی و غیر نظامی این کشور در کیف به خاک سپرده شد. پیکری او با پرچم افغانستان و اوکراین پیچیده و ده ها سرباز و افسر اوکراینی برای ادای احترام با او صف کشیده بودند. سال گذشته بود در گفتگو با بی‌بی‌سی گفته بود روس ها افغانستان را خراب کردند، اون وقت من کوچک بودم، اگر از گیرشان گریختم به این طرف، حالا از اینجا کجا بگریزم؟ تا چه وقت آدم از گیری روس ها بگریزد؟ کجا بگریزیم؟ و وجدانم اجازه نداد برم خارج. چند ماه پیش گزارش ها درباره مرگ آقای نوری منتشر شد، اما کاملا تایید نشده بود. این تصور این بود که زخمی شده باشد. جسد او را تا دیروز در سردخانه در منطقه زرفش نگه داشته بودند.